من در کریمه پدر بزرگ و مادر بزرگ و دوستان زیادی داشتم، اما وقتی به اینجا آمدیم احساس آزادی بیشتری کردم. هرستینکا 9 ساله پیانیست کوچکی است که پس از اشغال کریمه توسط روسیه به همراه خانواده‌اش آنجا را ترک کرد. خانواده او حاضر نشدند شهروندی روسیه را بپذیرند. آنها به سرعت آپارتمانشان را در سیمفروپول فروخته و در نزدیکی کیف مستقر شدند. مادر هرستینکا میگوید اکنون پناهندگان زیادی وجود دارند. به چند درصد از این افراد واقعا کمک می‌شود؟ به بعضی از آنها مکان‌هایی در آسایشگاه و یا خانه‌های سالمندان پیشنهاد شده. همسر من که فرد بسیار جدی است میگوید در وضعیت کنونی نباید مشکلاتمان را به کشور تحمیل کنیم و باید هر کاری که می‌توانیم انجام دهیم. دولت آپارتمان هایی را برای حدود 25 درصد از پناهندگان تهیه کرده است. اولگا اسکریپنیک، فعال حقوق بشر، از کسانی است که پیشنویس قانونی را تهیه کرده که از حقوق آوارگان حمایت می کند. بر اساس این قانون که در 20 اکتبر تصویب شد، دولت باید خانه های موقتی را برای مدت 6 ماه در اختیار پناهندگان قرار دهد و مراحل اداری استخدام آنها را نیز ساده کند. او می گوید بسیاری از کارفرمایان مردم را مجبور می کنند که به مناطق درگیری برگردند و مدارکشان را بیاورند، اما اکنون قانونی وجود دارد که به طور واضح میگوید شهروندان آواره می توانند با طی کردن یک روند ساده اداری مشغول به کار شوند. نمایندگان پارلمان تنها 2 ماده از این پیشنویس را رد کردند. ماده ای که به آوارگان حق دریافت زمین در شرایطی برابر با ساکنان محلی میداد و ماده ای که آنها را از پرداخت مالیات های داخلی در قبال دریافت کمک های انسان دوستانه معاف می کرد. خانم اسکریپنیک میگوید هیچ مالیاتی به کمک‌های انسان دوستانه‌ای که از خارج از مرزها دریافت می‌شود تعلق نمی‌گیرد، اما اگر منبع کمک‌های بشر دوستانه داخلی باشد نرخ استانداردی برای پرداخت مالیات تعیین خواهد شد. درگیری‌های شرق اوکراین تا کنون بیش از 3700 کشته بر جای گذاشته و بنابر اعلام آژانس پناهندگان اوکراین تا کنون 417000 پناهجو نیز از کریمه و مناطق شرقی کشور به کیف و دیگر مناطق امن اوکراین روی آوردند.